سلام عزیزای دل، خیلی خوش اومدین. امروز میخوام با هم دیگه قیمه درست کنیم. ببین، برای قیمه شما به 3-4 تا پیاز متوسط نیاز دارید. پیازای من چون کوچولو بودن یکم بیشتر گرفتم، ولی همون 3 تا 4 تا پیاز متوسط کفایت میکنه. پیازامون رو باید حسابی ریز خورد کنیم. واسه همین من میخوام از غذاساز امروز استفاده کنم. برای اینکه ریز خورد کنم یکم روغن اضافه میکنیم. پیازان که خیلی ریز خورد شدن رو بهش اضافه میکنیم و میذاریم حسابی طلاییشن و اون بوی زخم پیاز گرفته بشه. ببین، برای قیمه باید گوشتا ریز باشن، ولی من خیلی ریزم نمی کنم چون دارم گوشت گوسفندی استفاده میکنم. گوشت گوسفندی خودش آبم میشه دیگه، خیلی خیلی ریزم نکنید. فکر میکنم یه همچین اندازه‌ای خوب باشه. من تا جایی که بشه میخوام این چربیای گوشتم بگیرم. گوشت گوسفندی کم چربی داره. توی قیمه به نظر من خوب نمیشه. توی قرمه سبزی و کرفس و اینا خوب میشه، ولی توی قیمه من شخصا دوست ندارم. حالا یکم سخته، همش هم نمیتونم بگیرم، ولی تا جایی که بشه میگیرم این چربیاشو. من 800 گرم گوشت رو ریز خورد کردم. من از گوشت گوسفندی استفاده کردم، اگرچه خودم گوشت گوساله رو ترجیح میدم. و یه نکته دیگه که اگه بخوام بهتون بگم اینه که من همیشه 1-2 تا گوشت با استخونم استفاده میکنم، چون این باعث میشه لعاب بهتری به غذامون بده. یه قاشق چای خوری زردچوبه اضافه میکنم. نصف قاشق چای خوری هم دارچین. فعلا یه قاشق نمک، یه قاشق هم فلفل سیاه. الان من در اینو یکم میبندم، رو دمای کم میذارم گوشت و پیاز یکم آب بندازن که این لعاب خوبی به خورشتمون میده مثل همیشه. الان به اندازه کافی آب انداخته و فعلا کافیشه. بهش لپه رو اضافه میکنم. من حدود 8 تا قاشق، حدود که نه، دقیقاً 8 تا قاشق لپه رو خیس کردم و آبکش کردم و شستم. الان اضافهش میکنم. یه کوچولو با این گوشت و پیاز تف بخوره و البته که باید همین الان ربش هم اضافه کنیم. ببین، حدود 3 قاشقم رو بهش اضافه میکنم. من از اونام که طرفدار قیمه کاملا قرمزم. حالا اگه دوست داشتید شما میتونید میزان ربتون رو کمتر کنید. 5 دقیقه دیگه درشون میذاریم یکم با هم بپزن. وقتشه بهش آب اضافه کنیم. برای این حجم و چون من دارم تو زودپز درست میکنم، من 900 میلی لیتر آب اضافه میکنم. 800 تا هم کافیه، ولی چون که توی زودپز میپزم آبش یکم بخار میشه، برای همین من همون حدود 900 میلی لیتر آب اضافه میکنم. الان درش رو دیگه کامل میبندیم و زیرش رو زیاد میکنیم. یه 40 دقیقه داخل زودپز میپزه دیگه. قیمه کم ریسک ترین غذاییه که میتونی تو مهمونیات درست کنی، چون تقریبا همه ایرانی‌ها دوستش دارن یا حداقل باهاش مشکلی ندارن. تو خونه ما علی طرفدار پر و پا قرص قیمه است، اونم قیمه با سیب زمینی. واسه همین من امروز قیمه با سیب زمینی رو دارم درست میکنم. البته خودم قیمه بادمجون رو خیلی بیشتر دوست دارم. من امروز میخوام این سیب زمینی ها رو توی ایرفرایر درست کنم چون راحت تره دیگه. ببین، من اینو یه آب زدم بعد اینکه خوردش کردم و ریختمش توی صافی که آبش گرفته شه. صافیه دیگه این. آره. یکم روغن روش اسپری کنید، یکم هم نمک. میذاریمش توی ایرفرایر. حدود 7-8 تا لیمو عمانی رو بردارین، توش رو اینجوری سوراخ کنید مثل من لیمو عمانیام کوچولو ان، واسه همین میگم 7-8 تا، وگرنه 4 تا هم کار شما رو راه میندازه. این سوراخی که میکنید باعث میشه که اون هسته هاش نیاد بیرون، ولی اون مزه خوبش ازش خارج شه. پس خیلی مهمه که با چنگال اینا رو کامل سوراخ کنید و بذارید داخل یه ظرفی مثل حالا لیوان که من انتخاب کردم. حالا روشو آب جوش میریزم، میذارم یه
20 دقیقه بمونه. یه چیز سنگین بذارید روش، این کامل بره داخل آب. یکم زعفرون باید بسابیم. میذاریم با یکم یخ دم بکشه. الان 40 دقیقه‌مون کامل شده و گوشت کامل پخته، لپم کامل پخته. من بهش این لیمو امونیا رو اضافه میکنم. برای تکمیل شدن ترشیش من از یه دونه لیمو تازه‌ام استفاده میکنم. آبشو میگیرم که دیگه هسته هاش نباشه داخلش. اینم اضافه میکنم به خورش. میذاریم یه نیم ساعت دیگه این خورش کامل جا بیفته و این طعم ترشی هم به خوردش بره. 10 دقیقه قبل از اینکه پختش تموم شه بهش زعفرون رو اضافه میکنیم. این مهمه که آخرین مرحله زعفرون و گلاب رو اضافه کنید، چون که طعمش از بین نره اون بوش. درست شنیدید گفتم گلاب. من توی قیمه به اندازه 1 قاشق غذاخوری، الان چون این لبریز شد همونقدر بسته که سر خالی باشه، یا همون 1 قاشق چای خوری هم اوکیه، گلاب میریزم توش. همین 10 دقیقه آخر این باعث میشه یه طعم خیلی خوشمزه‌ای بده. مزه اون قیمه نظری‌ها که بود میخوردیم و نوستالژی واسمون، اون طعمو بهتون بده. اینم از قیمه خوشمزمون. ببین قیافش رو نگاه کن، باهات حرف میزنه. اینم از یه قیمه خیلی خوشمزه و آسون که اگه دوستش داشتین حتما لایکش کنید و واسه که از دوستاتون هم بفرستینش، اونی که قیمه خیلی دوست داره. اگرم هنوز منو سابسکرایب ندارین خوشحال میشم سابسکرایب کنید. مرسی، تا بعد.